آنچنان از این هیاهو خسته ام که از لبانم در نمی آید حروف، لیک می لرزد به خرج هر نفس در سکوت من صدای اوف اوف. اوه من کی هاست از دنیای دون چشمهای خیش را بربسته ام، در نیش منگاه این راه سفر نوده ام، یک نوده بشکسته ام. داستان نوده بشکسته را دخترم یک روز میخوانی اگر از وجود واژه ها و حرف ها میشناسی اوج آوای پدر. دخترم یک روز خدا صفحه را از کتابم باز کن، چون ببینی سطرها زندانی اند، جای من در آسمان پرواز کن. این منم در سطرها پیچیدم، این منم در هر هجا آمیخته، این منم که از چشمهای زندگی اشک آسا در کتاب ریخته. روزگار بعد من وا میکنی، چشم خود بر پیشواز روز نو، با لبانی شید من میبوسمت، گرم گرمک هر سحر با سوز نو. گاه میبارم به پشت روزنت همراه بارانهای تیرمه، گاه در شبهات پیدا میشوم در وجود اختر و در چهر مه. داستان نوده بشکسته را دخترم یک روز میخوانی اگر از وجود واژه ها و حرف ها میشناسی سوز آوای پدر.